بسیار سپاس از شما بانو وفا، خیلی شورانگیز و زیبا بود. و اینکه خب دوستان، آقای حمید حمیدی شبختانه نشد که باشون تماس برقرار کنیم و بر این پایه من میخوام که از بانو شریفی خواهش کنم بیان اینجا و شعری آماده کردن که میشنویم اون رو. زنده عرض سلام مجدد و خیر مقدم خدمت شما سروران عزیزم و کسانی که منو میشنون و شما که حضورا در خدمتون هستم. یک خسته نباشید به شما فعالان مدنی، به کسانی که با من دل سوزانه دغدغه وطن و هموطن رو در سر دارن. من امروز در خدمتون هستم با سه قطعه شعر از دو تا از شاعرای عزیز کشورمون که اگر وقت بهم اجازه بده هر سه رو خدمتون بخونم و اگر که نه که همون دو تا. اوکی، سلامتون خوب. درختان جوان را در خیابان دفن می کردیم، برادرهای من را زیر باران دفن می کردیم. زمین از اضطراب کفش خامان با خبر می شد، هوا تاریک می شد، بعد از آن تاریک تر می شد. درختان بریده زیر باران گریه می کردند، برادرهامان در گورهاشان گریه می کردند. هوا دم داشت با تکرار خسخس خسخس بازدم می شد، صدای جیب می آمد، دو کفش از جمع کم می شد. هزاران سایه پشت سایه پنهانند، کم گفتی صدایت را ببر، با پچ پچی گوشه هم گفتیم. میان شهر خالی می دویدیم، هوا بد بود، صدای تیر سهم هر کسی که حرف می زد بود. به نوبت زخمهایی گوشه تصویر می خوردیم، به نوبت گریه می کردیم و در صف تیر می خوردیم. کسی هر بار می افتاد و در خون دست و پا زد، صدای نام من را پیش از افتادن صدا زد. صدا روی درخت پیر انجیر معابد بود، صدا مثل صدای کشتن مرغ مقلد بود. نفس با هر دویدن تنگتر می شد، هدر می رفت، زمان تکرار می شد، خانه ها دورتر می رفت. زمان تکرار می شد، زیر پای ابرها بودیم، دوباره در مسیر سنگ ها و قبرها بودیم. درختان شکسته زیر باران گریه می کردند،
برادرهای من در گورهاشان گریه می کردن. تو بودی؟ نه. تو بودی؟ نه. هوا بد بود، دم کردیم، به هم سیلی زدیم و دیگران را متهم کردیم. کسی می شست آن سو دست های سرخ رنگش را، کسی آن گوشه پرت می کرد با نفرت تفنگش را. کسی را دیگران سمت طناب دار می بردند، کسی را چشم بسته سینه دیوار می بردند. جهان با ترسهایش زیر چشمان درشتت بود. صدایم کردی و چاقوی تیزی توی مشتت بود. مرا در عشقهایت مثل ماهی تلخ حل کردی، مرا چاقو زدی و لحظه های آخر بغل کردی. صدایت کردم و زنگ صدایت در صدایم بود. تو را بوسیدم و خون تو روی دست هایم بود. دوتا ماهی مرده داخل یک تشت خون بودی، دو شاخه روی نقش یک درخت واژگون بودی. درختان جوان را زیر باران دفن می کردند، جوان بودیم و ما را در خیابان دفن می کردند. این شعر رو البته هیچ تناسبی با امسالی که در زندگی میکنیم نداره، ولی در دهه 80 یعنی جنبش 88 اجازه داشتم براتون بخونم. سال 1380 و غم بود، سال 1380 و انتخاب، سالی که خون می‌ریخت از دستان ظلمت در کوچه های شهر من آرام آرام، سالی که کرکس های دژخیمان تکاندند از شاخه های سبز هر باقی قناری، سالی که کفداران بی مقدار گشتند هم بیعت چنگال سگهای شکاری. از آسمان بی خدا تابوت می ریخت، از آسمان بی خدا تابوت می ریخت بر شانه های بی توان و لاغر شهر. فصل کلاغ آمد، سیاهی سایه انداخت روی مترسک های داغ باور شهر. خشکید بر درهای بسته چشم مادر، دیوارها آغشته به خون برادر، گلهای خشکی میزبان سرب بودند لای کتاب کهنه‌ای در دست خواهر. ماه از طلوع بی محابا می‌هراسید خورشید را از آسمان وقتی کشیدند. دین در تمام خوابها کابوس می‌دید، سالی
که در مسجد خدا را سر دیدند. سال 1385 سال 1300 شهری که مویید سرخت، سالی که شهری سبز در خون بوده میخورد، سالی که چشم خیس مردم را به درد بود.